سلام دوستان، وقتتون بخیر. تو این ویدیو میخوام چند نکته بسیار مهم و طلایی رو بهتون یاد بدم که در طول سالها تجربه خودم کسب کردم و متوجه شدم خیلی از بازیکن‌ها به این نکات مهم، البته ساده، بی توجه هستن و به سادگی از کنار اون عبور میکنن و فرصت‌های زیادی رو برای بازی بهتر، ایجاد پوزیسیون بهتر و موقعیت بهتر از دست میدن. تا پایان این ویدیو همراه من باشید تا چیزهای بسیار جالب و شگفت انگیزی رو در این ویدیو یاد بگیرید. بریم با هم با این نکات جالب آشنا بشیم. اولین نکته‌ای که باید همه بازیکن‌ها به اون توجه بکنن اینه که نسبت به یک سری اصول کلی باید آشنایی داشته باشیم و اون اصول به درستی باش آشنا باشیم. مثلا شطرنج از یک زاویه شامل 3 مرحله است: شروع بازی، وسط بازی، آخر بازی. شاید به خودتون بگین خودمون میدونستیم، خیلی ساده است، ولی خیلی مهمه. چرا؟ چون در هر کدام از این 3 مرحله، یعنی شروع بازی، وسط بازی و آخر بازی، یک سری اصولی وجود داره که با رعایت کردن اون اصول شما میتونید موقعیت خودتون رو بهبود ببخشید و امکانات خوبی رو برای خودتون ایجاد بکنید. در واقع اگر با اون اصول در هر مرحله آشنا باشید، شما در هر مرحله میتونید طرح‌های خوبی رو برای ادامه بازی بریزید و با استفاده از اون طرح‌ها وضع خودتون رو به سمت یک موقعیت بهتری هل بدید و این خیلی مهمه که تشخیص بدین در چه مرحله هستید. یعنی چی آقا؟ مشخصه که نه، به هیچ وجه مشخص نیست. بر اساس تجربه میگم متوجه شدم بالای 90% بازیکنان این 3 مرحله رو درست از هم دیگه تشخیص نمیدن. به همین دلیل میخوام یک بار و برای همیشه به طور واضح این 3 مرحله رو به شما عزیزان یاد بدم. مرحله اول، شروع بازی. شروع بازی از حرکت اول بازی آغاز میشه تا زمانی که تمام سوارها در مکانی فعال گسترش پیدا بکنن و شاه وارد مکان امن بشه. تاکید میکنم تمام سوارها در مکان فعال گسترش پیدا بکنن. بریم با هم یه نمونه عملی رو ببینیم در نمونه عملی چه اتفاقی میفته. یه بازی نمونه‌ای رو می‌خوایم با هم دیگه ببینیم. سفید E4 سیاه E5 اسب F3 اسب C6 فیل C4 فیل C5 D3 اسب F6 اسب C3 D6. یه ساختار متقارن که خیلی زیاد در جریان بازی‌ها پیش میاد. قلعه کوچک. خب سوالی که پیش میاد اینه که آقا الان در چه مرحله هستیم؟ شروع بازی، وسط بازی، آخر بازی؟ همونطور که احتمالاً خیلی از شما دوستان متوجه شدین، بله، بازیکن سفید در مرحله شروع بازی و باید همچنان به اصول شروع بازی پابند باشه. بازیکن سفید اینجا طرح‌های متفاوتی داره. میتونه فیل رو از طریق E3 گسترش بده یا از طریق فیل J5 بازی خودش ادامه بده. حالا یه نمونه رو به عنوان استارت میریم. فیل J5 اسب رو آچمز میکنه، سیاه با H6 به فیل ضربه میزنه، فیل در F6 وزیر در F6. اسب وارد خونه D5 میکنه، توی مرکز به وزیر سیاه ضربه میزنه، سیاه با وزیر D8 عقب نشینی میکنه و همزمان پیاده 3 هفته خودش رو هم دفاع میکنه. خب سوالی که پیش میاد اینه که حالا سفید در چه مرحله قرار داره؟ آیا همچنان در شروع بازی هستیم یا شروع بازی تمام شده و وارد وسط بازی شدیم؟ و در هر دو حالت چه باید کرد؟ جواب: سفید همچنان در مرحله شروع بازی قرار داره. اگر قانون یا قاعده رو به طور خوب یاد گرفته باشیم، گفتیم تا زمانی که تمام سوارها در مکانی فعال گسترش پیدا نکنن، بازیکن هنوز در مرحله شروع بازیه. توی این وضعیت اگه دقت کنید، رخ F1، رخ A1 و وزیر D1 اساساً فعال نشدن و سفید هنوز در مرحله شروع بازی قرار داره. یه اشتباه رایج که تو این صحنه خیلی زیاد من دیدم پیش میاد، بازیکن‌ها میان، بازیکن سفید مثلا رخ رو وارد خونه E1 میکنه، فرض بفرمایید سیاه با فیل E6 ادامه میده، سفید وزیر رو میذاره تو D2، مثلا سیاه A6 میکنه. حرکات همینطوری میریم، میخوایم فقط ساختار سازی بکنیم و سفید رخ A رو وارد D1 میکنه و میگه اوکی، شروع بازی تموم شد، تونستم شروع بازیمو عالی پشت سر بذارم، حالا وارد وسط بازی شدم. اما کاملا غلطه. سفید هنوز توی شروع بازی قرار داره. چرا؟ چون رخ‌ها برای ایجاد فعالیت نیازمند ستون‌های باز و نیمه باز هستن و همونطور که ملاحظه می‌کنید با توجه به حضور پیاده E4 در برابر رخ E1 این ستون بسته است و همچنین با توجه به حضور پیاده D3 در برابر وزیر و رخ D1 این ستون هم برای وزیر هم برای رخ D1 همچنان بسته است و در واقع توفیر خاصی نداشتیم که سفید رخ رو از F1 آورد تو E1 یا از A1 آورد تو D1. در واقع از یک ستون بسته به یک ستون بسته دیگه برده و عملاً اتفاقی نیفتاده. برای اینکه بیشتر متوجه بشید، فرض بفرمایید تو این صحنه بازیکن سیاه به جای رخ آب خانه D1 رخش رو وارد خونه C1 بکنه.
آیا شما توی این صحنه اعلام میکنید که سفید رخش رو گسترش داده؟ خیر، اصلا این حرکت عاقلانه نیست. رخ از ستون بسته وارد ستون بسته هیچ خبری نیست. خب رخ D1 هم دقیقاً همون اتفاق میفته. هیچ فرقی نداره عملاً. وقتی رخ رو هم وارد D1 میکنه باز هم ستون بسته است و همچنان سفید در شروع بازی قرار داره. به همین دلیل بازیکن سفید باید حتماً با تعویض چند پیاده ستون یا ستون‌هایی رو باز بکنه و رخش رو در مکان فعال قرار بده. همچنین وزیر رو هم باید فعال بکنه و آن موقع است که شروع بازی تمام می شود. در واقع سفید در این صحنه چند حرکت برگردیم. توی این صحنه پس از اسب D5 که وزیر وارد D8 شد، حالا چند تا تعویض انجام شده. اینجا باید به این فکر کنه که چه ستونی رو میشه باز کرد، چطوری میشه ستون رو باز کرد و چه باید کرد. خب در جواب خدمتتون بگم برای تعویض پیاده ها شما باید حتما 2 پیاده رو در حالت ضربدری قرار بدین که میدونم خیلی ساده و قابل فهم است، ولی خب کدوم پیاده رو باید روش کار بکنیم؟ باید به پیاده ای از حریف ضربه بزنید که زیاد جلو اومده و فیکس شده که در این صحنه در این وضعیت اون پیاده E5 سیاه است. به همین دلیل سفید یا باید F4 بکنه یا باید D4 بکنه. آقا ما F4 که نداریم، اول اسب جلو شده، ما اسب هم نداریم، آچمزه. D4 هم نداریم، سیاه 3 تا زور داره، ما کلا 2 تا دفاع داریم، ما هیچ قرار نمیتونیم اجرا بکنیم. بله دوستان، باز کردن ستون نیازمند زحمت و تلاش است. این رو در یک مجموعه آموزشی، یک فیلم آموزشی با عنوان رخ‌ها و ایجاد ستون‌های باز و نیمه باز و فعالیت رخ‌ها درس دادیم که توی پک شماره 2 آموزشی هست که در همین ویدیو این مجموعه آموزشی رو در پایان این ویدیو در واقع به شما عزیزان معرفی میکنم که در صورت تمایل بتونید رو تهیه بکنید و اون نکته‌های طلایی فعال کردن رخ‌ها و استفاده از رخ‌ها در جریان بازی رو به خوبی یاد بگیرید. بریم سراغ ادامه این مبحث. توی همین وضعیت اگر سفید بخواد دست به حرکت D4 بکنه، میتونه اینجا با حرکت C3 خونه D4 رو شارژ بکنه و سپس حرکت D4 رو انجام بده و پس از تعویض چند پیاده قطعاً ستون یا ستون‌های باز یا نیمه باز خواهد شد که سفید میتونه رخاش از اون طریق فعال بکنه. یا گزینه دوم میتونه این باشه که اسب F3 رو باید ورداره، مثلا وارد خانه D2 یا حالا هر جایی که امکان پذیره، مثلا اسب E1 یا هر چیز دیگه، و سپس پس از گسترش سیاه مثلا فیل E6 سفید باید حرکت شاه H1 رو انجام بده برای اینکه شاه از قطر فیل C5 خارج بشه و در ادامه با انجام F4 میتونه ستون F رو باز بکنه. و دوستان سفید همچنان در شروع بازی قرار داره و تو این مرحله صرفاً باید راهکاری رو پیدا بکنید که ستون رو برای رخاتون باز بکنید، رخاتون رو فعال بکنید و بعد بازی رو ادامه بدید. به عنوان مثال من چند حرکت معمولی برای سیاه میرم، فقط میخوام طرح رو بهتون نشون بدم. مثلا سیاه H6 رو انجام بده، سفید با F4 بازی رو ادامه بده، تعویض‌ها انجام بشه. پس از اون فرض فرمایید بازیکن سیاه مثلا وزیر D7، خیلی دنبال حرکت خاص نمیگردیم، فقط میخوام ساختار رو بهتون نشون بدم. وزیر F3 همچنان فعال نیست، سفید میتونه وزیر خودش از طریق خانه F3 یا H5 و یا حتی با ایده وزیر E1 وزیر J3 یا وزیر H4 وزیر خودش رو فعال. حالا ما یکی از اینها رو میریم، مثلا وزیر وارد خونه H5 بشه، بازیکن سیاه رو خودش وارد E8 بکنه، اون هم ستون نیمه باز، حرکت بدی نیست. سفید رخ رو وارد F1 بکنه. خب حالا همونطوری که می‌بینید رخ‌های سفید در طول یک ستون نیمه باز هستن، وزیر سفید همچنین در طول ستون نیمه باز هست و قطر خوبی هم داره و به سمت موقعیت شاه داره شلیک میکنه، پس کاملا فعاله. اسب D5 توی مرکز فعال، فیل C4 در قطر خوبی قرار گرفته، به سمت موقعیت شاه شلیک میکنه، فعال. اسب D2 خیلی فعال نیست، هرچند به حال به سمت مرکز هست و خانه کنار مرکزی C4. اسب D2 هم اسب خوبیه، ولی خب اگر قطعا وارد F3 بشه اسب جالبتری خواهد بود و فعالیت بیشتری رو خواهد داشت، کاربردی‌تر و تاثیرگذارتر خواهد بود. میتونیم بگیم الان سفید شروع بازی رو تمام کرده و وارد وسط بازی شده و حالا باید طرح‌های وسط بازی اجرا بشه. پس نکته اول تشخیص بدید در چه مرحله‌ای هستین و اگر در شروع بازی هستین صرفاً به گسترش سوارها توجه کنید. چرا؟ چون همونطوری که همه شما دوستان میدونید اگر در مرحله شروع بازی هستید 4 کار قابل انجام دادن است. 1. پیاده ها وارد خانه‌های مرکزی بشن یا به سمت خانه‌های مرکز. 2. گسترش سوارها، ابتدا اسب‌ها و فیل‌ها، سپس رخ‌ها و وزیر. 3. شاه باید وارد مکان امن بشه که به انتخاب شما و با شرایط پوزیسیون تعیین میشه. ممکنه قلعه کوچیک باشه، ممکنه قلعه بزرگ باشه، ممکنه توی مرکز هم جای شاه سیف و امن باشه. و 4. قربانی 1 یا 2 امتیاز جهت کسب ابتکار عمل و بازی فعال برای اینکه سوارهای بهتری نسبت به حریف داشته باشیم، امکانات بیشتری داشته باشیم. بازیکن اجازه داره
در مرحله شروع بازی 1 یا 2 امتیاز به حریف خودش قربانی بده. اینها اصول اساسی شروع بازی هستن و شما تا زمانی که در شروع بازی هستید همین 4 اصل میتونه راهنمای شما باشه. اما پس از اینکه وارد مرحله وسط بازی میشید، مثل همین صحنه که تمام سوارها رو در مکان مناسب گسترش دادید و شاه رو هم سیف کردید همونطور که میبینید، شما وارد وسط بازی شدید و اصول وسط بازی میگه باید بتونید به سمت ضعف حریف یا ضعف‌های حریف حمله بکنید و شما باید این موضوع رو تشخیص بدید کجای پوزیسیون یا ساختار یا وضعیت حریف ضعیف است. آیا پیاده ایزوله میبینید؟ آیا اسب میبینید گوشه صفحه گیر افتاده؟ آیا جناحی هست که تخریب شده باشه؟ آیا پایگاه‌های خاصی دارین که سوارها رو از طریق اون پایگاه‌ها بتونید نفوذ بدید؟ آیا برتری خاصی در مرکز دارید؟ آیا برتری خاصی در گسترش دارید؟ و هر کدوم از این آیتم هایی که وجود داره به شما فرامین رو میده که در اون قسمت در اون مرحله چه باید کرد. اما اصل کلی به هر حال ضربه زدن به نقاط ضعف حریف است. اگر ضعف خاصی مشاهده نکردید دوستان، بدونید که شاه همواره یک نقطه ضعف تلقی میشه. پس سواراتون رو به سمت شاه حریف سوق بدین، حرکت بدین، به شاه حریف نزدیک بکنید و ایمان داشته باشید اتفاقات خوبی براتون رخ میده. درست مثل همین ساختاری که دارید ملاحظه میکنید، سوارهای سفید به سمت موقعیت شاه سیاه شلیک کردن و امکانات خیلی خوبی برای سفید وجود داره. میتونه تاکتیک‌های زیادی رو داشته باشه. اگر دوست دارید حتی خیلی هیجان انگیز بازی بکنید، شاید بتونیم در این وضعیت با ممکنه J4 و سپس J5 به ساختار سیاه ضربه بزنیم برای اینکه خطوط بیشتری باز بشه. شاید ممکنه اسب وارد خانه F3 بشه، بعد وارد خانه H4 بشه و بعد وارد F5 بشه که خانه F5 یه جورای پایگاه طور هستش، چون با پیاده دفاع شده و سیاه هم نمیتونه به سادگی J6 کنه، به دلیل اینکه پس از J6 بعد از اصل 6 کیش هم پیاده از دست میده هم اوضاع شاهش خرابتر میشه. پس اسب میتونه وارد خونه F5 بشه و از طریق خونه F5 حملات بسیار تاثیرگذاری علیه پوزیسیون یا ساختار حریف خواهد داشت. میتونه توی J7 قربانی بشه، میتونه توی H6 قربانی بشه و تاکتیک‌های خیلی خوبی علیه شاه حریف به وجود میاد. سفید بازی بسیار خوبی رو داره. خب یه نکته مهم و ریز دیگر رو خدمتتون بگم. آقا الان که وارد وسط بازی شدیم دست به هم نمیزنیم، خب حریف هم دست به هم نمیزنه. اوکی، سیاه اجازه حمله نداره. چرا؟ چون سیاه هنوز تو شروع بازیه. اگر درست نگاه بکنید متوجه میشید که رخ F8 اصلا فعال نیست، در ستون بسته است و گیر کرده. این رخ فعال نیست و سیاه اولین وظیفه‌اش اینه که گسترش رخش رو کامل کنه. یعنی این مطلب رو میخوام بهتون بگم، میتونه در وضعیتی یک بازیکن مثل همین وضعیت سفید شروع رو تموم کرده باشه و وارد وسط بازی شده باشه، اما حریف هنوز تو شروع بازی گیر کرده، هنوز تو شروع بازیه. پس باید تشخیص بدید در چه مرحله هستید، با توجه به اصول اون مرحله بازی کنید. اصول شروع بازی رو که بهتون گفتم 4 تا رو، اصول وسط بازی رو هم گفتیم حمله. اما یه مرحله دیگه هم وجود داره، آخر بازی، مرحله سوم بازی هست که از اون غافل نشین و اتفاقات بسیار جالبی در آخر بازی میفته. آقا چه موقع وارد آخر بازی میشیم؟ آخر بازی کیه و وسط بازی از کی تا کیه؟ شروع بازی شد از حرکت اول تا زمانی که تمام سوارا گسترش پیدا میکنن و شاه وارد مکان امن میشه. وسط بازی از زمانی که تمام سوارها گسترش پیدا کردن، شاه وارد مکان امن شده، وسط بازی آغاز میشه تا زمانی که وزیرها تعویض بشن. به محض تعویض وزیرها دوستان ما وارد آخر بازی میشیم. مثلا تو همین وضعیت اگر تصور کنید فقط وزیرها دیلیت بشن، ما وارد یک آخر بازی شدیم و اسمش از آخر بازی سوارهای متفاوت. هر چقدر سوارها کمتر بشن آخر بازی تخصصی تر میشه. فرض بفرمایید فقط رخ‌ها و پیاده‌ها وجود داشته باشن، خب میشه آخر بازی رخ. حالا رخ و پیاده میگم ولی معمولا راجع به پیاده صحبت نمی‌کنم، آخر بازی رخ هاست. اگر فقط فیل‌ها وجود داشته باشن و چند پیاده، آخر بازی فیل است. اگر فقط اسب وجود داشته باشه آخر بازی است. اگر یه طرف اسب داشته باشه یه طرف فیل داشته باشه میگن آخر بازی فیل در برابر اسب و همینطور اسم داره دیگه. زمانی که تمام سوارها هستن، رخ، فیل، اسب وجود داره، فقط وزیر رفته بیرون، معروف است به آخر بازی سوارهای متفاوت، سوارهای چندگانه و غیره. ولی آخر بازی با تعویض وزیر. آقا نمیشه وزیر وجود داشته باشه و تو آخر بازی باشیم. چرا؟ در صورتی که باقی سوارها همه تعویض بشن و فقط وزیر در جریان بازی زنده بمونه، آخر بازی وزیره. وزیر و پیاده ها در برابر وزیر و پیاده، این هم آخر بازیه. البته وزیر و اسب در برابر وزیر و فیل یا وزیر و اسب، وزیر و یک سوار سبک در برابر وزیر و یک سوار سبک رو هم آخر بازی میگن. اما تاکید میکنم وزیر و رخ در برابر وزیر و رخ دیگه آخر بازی نیست و این یک وسط بازیه. خب چه اهمیتی داره حالا وسط باشه یا آخر باشه؟ اسمش چه تاثیر داره؟ خیلی تاثیر داره دوستان، چون در هر مرحله یک سری قواعد وجود داره و قواعد هر مرحله با مرحله دیگه در بعضی از قسمت‌ها تضاد داره. مثل
توی شروع بازی و وسط بازی شاه باید وارد مکان امن بشه، اما در آخر بازی شاه باید از پناهگاه خودش بیرون بشه، بیادش و فعال بشه، به سمت مرکز بره، از پیاده‌های خودش دفاع کنه، به پیاده حریف ضربه بزنه. توی شروع بازی و وسط بازی پیاده اصلا اهمیتی نداره، میگن یکی دو پیاده قربانی بده، خطوط رو باز کن و دست به حمله بزن. اما در آخر بازی پیاده همه چیزه. یک پیاده جلو بودن معمولا معنای پیروزیه و اصل اساسی آخر بازی اینه که یک پیاده رو رونده کن، با حمایت سوارات اون پیاده رو به خط آخر برسون و کلک رو بکن، بازی رو ببر. پس ترفیع یا به وزارت رسوندن یک پیاده یک هدف بزرگ در آخر بازیه، تا که در شروع بازی اصلا یه همچین ایده‌هایی اصلا مسخره است. یه نفر پیادهش بگیره دستش شروع کنه با پیاده بازی کنه، حماقت تلقی میشه. بریم در وضعیت عملی هم این مطلب رو مجددا ببینیم و مورد بررسی قرار بدیم. برای این موضوع دوستان یک بازی جالب دیگر میخوام بهتون نشون بدم. سفید با E4 بازی رو شروع میکنه، سیاه D6 D4 اسب F6 اسب C3 E5. واریانت هانهام هست، یکی از فرم های دفاع فیلیدور. پیاده در E5 پیاده در E5 وزیر در D8 شاه در D8. حرکت پنجم بازی هستیم، وزیر از بازی خارج شده. خب بازیکنی که نسبت به اون سه مبحث شروع بازی، وسط بازی و آخر بازی آگاه نباشه، در اولین مرحله میگه واه سفید چه برتری گرفت، آقا سیاه چقدر ضعیفه، چقدر بد بازی کرد، شاش از شاغله افتاد و ما هنوز شاغله داریم و دخلشو میاریم و میاد نرمالی بازی که ادامه میده. اینه اسب F3 گسترش، فیل D6 گسترش دفاع، فیل C4 گسترش به F7 ضربه میزنه، فیل E6 گسترش، فیل ها رو تعویض میکنه، میگه آقا چون ساختار پیاده‌ایشم ضعیف کردم تازه. ممکنه اسب J5 دست به یک حمله بزنه به پیاده ضعیف E6، شاه E7 بیاد دفاع بکنه، قلعه کوچک از C6 فیل E3 و سفید خیلی خوشحاله، میگه دمم گرم، شاهم امنه، شاهش ناامنه، حالشو میگیرم، برتری دارم، چطوری باید ببرمش؟ و شروع میکنه به فکر کردن و نقشه ریختن و دنبال اینه که چه بکنه تا این پوزیسیون، این موقعیت رو به سمت پیروزی هل بده. غافل از اینکه اصلا سفید برتری نداره دوستان، پوزیسیون کاملا متعادله و واقعیت اینه که از نظر انسانی حتی سیاه قدری برتری داره. حالا از نظر کامپیوتر کاملا متعادل، ولی خب کامپیوتر خیلی قوی، ریتینگش 3000. از نظر انسانی بازی با سیاه بسیار ساده تر و اصولی تره. چرا؟ فرض فرمایید اینجا بازیکن سیاه با H6 به اسب ضربه میزنه، زیاد اومده جلو، بعد در عقب اسب F3 و پیاده J5 قدر با هدف فضاگیری در سمت جناح شاه هست. این یک آخر بازی سوارهای متفاوته. البته بگم خدمتتون شروع بازی چون هنوز برای سیاه رخ‌ها فعال نشدن، پس برای سیاه تو شروع بازی هستیم. سفید هم همچنان رخ‌هاشو فعال نکرده، سفید هم تو شروع بازی. اما شروعی که پس از گسترش این رخ‌ها به سرعت میره تو آخر بازی، یعنی مرحله وسط بازی عملاً دیلیت شده، پاک شده. چیزی به اسم مرحله وسط بازی توی این وضعیت وجود نداره و در آخر بازی شاه باید فعال بشه، به سمت مرکز بیاد. اگر دقت کنید شاه سیاه در خانه E7 قرار داره، اما شاه سفید در خانه J1. نهایتا ظرف 6 حرکت آینده اگر سفید بازیکن خوبی باشه باید عقلش برسه و به هر حال شاهش رو یه جورایی بیاره خانه F1 E2 و اگر تونست حتی قدری جلوتر ببره، شاه خودشو فعال بکنه، چون توی آخر بازی هستیم. اگر متوجه این مسئله بشه. خب اگر با این موضوعاتی که گفتم موافق هستید، حالا بریم با هم ببینیم که با داشتن این دانشی که در چه مرحله هستیم چگونه باید بازی میکردیم. پس از شاه در D8 که سیاه انجام داد، بازیکن سفید باید بفهمه که آقا این شروعی است که میرود به آخر میرسد و وسط بازی وجود ندارد. پس بحث اتک و حمله علیه شاه سیاه اصلا کن فیکونه، اصلا واقع بینانه نیست، اصلا محلی از اعراب نداره، باید رد بشه. تمام. اینجا باید شروع کامل کنید، سوارات رو گسترش بدید، بدونید که در آخر بازی هستیم و روی پیاده ها، روی ساختار پیاده، روی چیدمان مورد بیشتر کار بکنید و همچنین روی شاه. میتونست بازی اینطوری پیدا بکنه: اسب F3 گسترش، فیل D6 گسترش، فیل C4 گسترش، فیل E6 گسترش. تعویض فیل ها زیاد ایرادی نداره، ولی اینجا قطعا حرکت اسب J5 و ایده های تهاجمی اصلا عاقلانه نیست. بهتر بود با شاه E2 بازی رو ادامه میداد. و چرا شاه E2؟ چون شاه باید وارد مرکز بشه. اصلا دلیلی برای شاه آخر رفتن وجود نداره. حالا اگر میخواین ترتیب حرکات شیک رو انجام بدید، میتونه اول فیل E3 بکنه، اسب وارد C6 شد، حالا شاه E2 بکنه. شاه باید توی مرکز بمونه و بعداً رخ‌ها وارد ستون باز دی بشن، رخ D1، رخ D3، رخ بعدی D1، یا شاید هم توی D2 خواستی تو پشت بکنه، هر جور دلت خواست. اگر حتی احساس کردی که نیاز داری توی این ساختار با ممکنه آس B4 قدری فضا در جناح وزیر بگیری، خب اوکی این کار رو میتونه انجام بدی، چون
یک آخر بازیه، شروعیه که داره میره توی آخر بازی و ساختار سازی اوکیه دیگه. بازی به پیاده‌های کناری A3 یا H3 یا H6 اونقدرها بد نیست، چون این یک شروع بازی نیست که به وسط بازی برسه و بحث تاکتیک و تهاجم توش پررنگ باشه. تم اصلی که دوست دارم متوجه بشید اینه که اگر در شروع بازی قرار داری باید اصول شروع بازی رو رعایت کنی. اگر تو وسط بازی هستی اصول وسط بازی رو رعایت کن و اگر در آخر بازی هستی به اصول آخر بازی توجه کن. و اصول هر سه مرحله رو هم خدمتتون توضیح دادم، اینکه هر مرحله چقدر طول میکشه و در هر لحظه در چه مرحله‌ای قرار دارید بسیار با ارزش، نکته بسیار طلاییه که بازیکن‌های حرفه‌ای دائم بهش توجه میکنن و بر اساس همین اصل میتونن در هر صحنه طرح، ایده و حرکات خوبی رو برای ادامه بازی شناسایی کنن. امیدوارم از تماشای این نکات جالب، این ویدیو جالب لذت برده باشید. تا درودی دیگر، 200 بدرود. سلام دوستان، خیلی از شما عزیزان بارها پیام داده بودید که مجموعه تولید بکنیم که بازی شطرنج رو از ابتدا درس بدیم، یعنی هم حرکت مهره ها باشه، مفاهیم کیش و مات، اصول بسیار ساده گسترشی، شروع بازی، وسط بازی، آخر بازی و تاکتیک ها، به طور کامل بیایم از بیس اینها رو شروع بکنیم و تا سطح حرفه‌ای جلو ببریم. خبر خوب اینه که 2 تا مجموعه آموزشی، 2 تا پکیج کامل آموزشی رو آماده کردیم. پکیج اول شامل 15 ویدیو هستش که بازی شطرنج رو به طور کامل آموزش میده و شما میتونید برای خودتون یا عزیزانتون، فرزندانتون از اون استفاده بکنید. هر کسی که شطرنج رو یاد نداره میتونه به کمک پکیج شماره 1 بازی رو به طور کامل یاد بگیره. اصول ابتدایی بازی هست، یک سری اصول شروع بازی، گسترش سوارها و قطعا حرکت مهره‌ها، کیش و مات و تمام مطالبی که از پایه نیاز است. در طول 15 ویدیو و 15 فیلم آموزشی با مجموع زمان حدود 5 تا 6 ساعت مجموع شماره 1 آماده شده و در سایت فرهنگ چس کلاب قرار داده شده. تمام اطلاعات رو همینجا برای شما نمایش میدم که میتونید در صورت تمایل سر بزنید و این مجموعه رو تهیه بکنید. و اما مجموعه شماره 2 که مخصوص سطوح متوسطه تقریبا هستش، تاکتیک ها رو شروع کردیم از پایه توی این مجموعه آموزش دادم و یک سری شروع بازی ها رو تا حدی که بشه قابل درک باشه، یک سری بازی ها و دام های آموزشی کاربردی رو برای سطح متوسط تاکید میکنم. به هیچ وجه سطح حرفه‌ای نیستش، سطح متوسطه، تا حدی پیشرفته است. اگر بخوام از نظر ریتینگی بگم، بازیکن‌هایی که توی سایت لیچس بین 500 تا 1200 هست سطح ریتینگشون، مجموعه شماره 2 میتونه برای اونها مفید باشه. شامل 17 ویدیو آموزشی هست، در مجموع حدود 6 تا 7 ساعت هست کل این 17 ویدیو که اون رو هم در سایت فرهنگ چس کلاب قرار دادیم. اطلاعات رو همینجا در اختیارتون میذارم، میتونید به سایت مراجعه بکنید و در صورت تمایل این پکیج ها رو تهیه بکنید. نکته دیگه اینه که یک سری PDF ها و فایل های کتاب های آموزشی مفید، چه فارسی چه انگلیسی، و همچنین جزوات آموزشی فوق العاده کاربردی رو برای شما عزیزان آماده کردیم و اونها رو هم در سایت فرهنگ چس کلاب که لینکش رو اینجا براتون گذاشتم قرار دادیم که میتونید از اونها هم استفاده بکنید. زمانی که وارد سایت شدید، روی هر کدوم از این آیکون ها که کلیک بکنید، توضیحاتی که در مورد اون آیکون وجود داره برای شما باز میشه، میتونید مطالعه بکنید. در صورتی دیدید به دردتون میخوره، براتون مفید هست، اونها رو تهیه بکنید و ازش استفاده بکنید. و بگم که مجموعه های 3 4 5 آماده داره میشه برای اینکه مجددا در سایت پخش بشه، انتشار پیدا بکنه و شما از آن استفاده بکنید. و در مجموعه های بالاتر یعنی 3 4 5 شروع بازی ها رو هم به صورت تخصصی داریم روش کار میکنیم، گشایش سیسیلی، دفاع فرانسه، ایتالیایی و ساختارهای مختلف. و همین توصیه میکنم هر هفته، حداقل هر 2 هفته یک بار به سایت سر بزنید و از پکیج ها و چیزهایی که در اون سایت قرار داده شده آگاه باشید. اگر دوست داشتین استفاده بکنید. ضمناً هر 1-2 هفته یک بار حتما 1-2 کتاب به مجموعه فروشگاه سایت اضافه میشه که میتونه برای شما عزیزان مفید باشه. امیدوارم این کارها بتونه در مسیر رشد شطرنجی شما عزیزان مفید واقع بشه. تا درود دیگر، 200 بدرود.